السلام علیکم دوستان منوجر سهمند و سلامت باشین دوستان امشب شب شهادت امام علی علیه السلام است 21 ماه مبارک رمضان و جلوس عزاداری امام علی علیه السلام بر شده و درو سم طرف جلوس درو دستا حرکت کرده و یه اولی جلوس است که سید شهدا ولفر سوسایتی ان اسکاوتس سربراهی از جلوس رمونه و انشالله امید مونم که تا آخر قبض ما باشین. بله یوتیوب وایس آف هزاره نیوز و همچنان مرا شما میتونین که بله فیسبوک وایس آف هزاره نیوز فالو کنین. تا آخر قبض ما باشین انشالله. وقتتون خوش. خداحافظ. سلام علیکم دوستان، ما موجود هستیم در نوجوانان علمدار اوپن اسکاوتس در مابین کمپ زنا که اینا اینجا کمپ زدن و جوانا ضبطه جاری است. همی تیاریش برای کمپ خودتون چون روی دروی ویدیو میگیرین و انشالله که وایس آف هزاره نیوز را بله یوتیوب سابسکرایب کنین تا که شما برنامه از ما را بله یوتیوب بیننده باشید.